شرکت هواپیمایی عربستان از برقراری پرواز مستقیم میان شهرهای دمام و نجف اشرف خبر داد. بر اساس بیانیه رسمی شرکت هواپیمایی عربستان که دیروز 26 آوریل منتشر شده، این شرکت در راستای افزایش ظرفیت مسافری خود به 330 میلیون مسافر در سال و بیش از 250 نقطه جهان و در راستای روابط تنگاتنگ عراق و عربستان، پروازهای تازه ای را میان شهر شینشین دمام عربستان و شهر نجف اشرف عراق برقرار کرده است. همزمان این بیانیه ادامه داده که پروازهای هوایی این شرکت به بغداد و اربیل هم افزوده می شود. بر اساس این بیانیه، این پروازها از اول ژوئن برقرار خواهد شد. ایستگاه قطار سامرا پس از سالها وقفه در میان شادی مردم، روز جمعه پذیرای اولین قطار مسافران و زائران به این شهر شد. در همین راستا وزارت حمل و نقل عراق طی بیانیه اظهار داشت این قطار دقیقاً در ساعت 8 صبح از بغداد حرکت کرد و در ساعت 3 بعد از ظهر مجدداً به بغداد بازگشت. گفتنی است این قطار با استقبال جمع کثیری از مسئولان فرمانداری و حرم امامین عسکریین علیهما السلام روبرو شد و زائران و ساکنان این شهر مقدس خواستار تردد بین شهر مقدس سامرا و بقیه استانها در عراق شدند. لازم به ذکر است با توجه به اینکه زائران ساعتها برای تشرف به سامرا در بازرسی‌های جاده‌ای معطل می‌شدند و در جاده‌های منتهی به سامرا با توجه به مسائل امنیتی همچنان سختگیری‌هایی برای زائران اعمال می‌شود، وزارت حمل و نقل عراق فعالیت دوباره قطار بغداد سامرا را آغاز نمود. خبری از قاره آفریقا. سازمان‌های جامعه مدنی سودان بیانیه‌ای در مورد پیامدهای جنگ و تأثیرات آن بر جامعه سودان از جمله آوارگی، پناهندگی، گرسنگی، بیماری و مرگ و میر منتشر کرد. این سازمان‌ها در ابتدای این بیانیه پس از آرزوی صلح و ثبات و امنیت برای سودان خواستار توقف جنگ و درگیری در این منطقه شدند. سازمان‌های یاد شده همچنین نگرانی کامل خود را نسبت به ورود بی‌رویه تسلیحات نظامی در سودان ابراز کرده و آن را سبب آتش افروزی بیشتر در این کشور دانستند. گفتنی است در طی این دو سال جنگ و درگیری در سودان، تعداد کل آوارگان داخل سودان به 10,800,000 نفر رسیده است. همچنین خدمات غذایی، بهداشتی و بشردوستانه لازم در سودان تمام شده و جان 26 میلیون سودانی در معرض خطر قحطی و بیماری قرار گرفته است. لازم به ذکر است که تعلیق کمک‌های بین‌المللی در سودان منجر به یک فاجعه انسانی بزرگ در نتیجه عملیات جابجایی در مناطق مختلف مانند کردوفان، دارفور، خارتوم، سنار و کاسالای شمالی شده است. مورایس، سرمربی پرتغالی سپاهان، اعلام کرد از آیین مسیحیت به دین اسلام و مذهب شیعه گرویده است. گفتنی است خبر گرویدن ژوز مورایس به دین اسلام و ازدواج قریب الوقوع او با یک دختر ایرانی یکی از پرسر و صدا ترین اخبار فوتبال ایران در 24 ساعت گذشته بود. شاین ذکر است مربی پرتغالی سپاهان به لحاظ اخلاقی بی تردید یکی از متفاوت ترین مربیان خارجی است که در سالهای اخیر به فوتبال ایران آمده است. فارغ از آرامش و ادبیات مؤدبانه که او در برابر سوالات غالبا چالشی، یکی از ویژگی های قابل تحسین او علاقه است که نسبت به فرهنگ و هنر ایرانی بروز می دهد. یک مشاور مذهبی با آشنایی کامل به زبان انگلیسی در کنار وی فرایند آشنایی و آموزش مبانی اعتقادی و نیز پاسخگویی به سوالات مرایس را بر عهده داشته است. و
و خبری در رابطه با بیماری تب دنگی. احتمالاً 40,000 نفر امسال بر اثر تب دنگی از بین خواهند رفت و این بیماری به شدت در حال گسترش است. اکونومیست گزارش داد پشه تب دنگی برخلاف پشه مالاریا با یک شاخک خشم‌انگیز رویکرد خود را نشان می‌دهد. نیشش خیلی بدتر از سر و صدایش است. اگر او حامل پاتوژن فلاوی ویروس باشد، قربانی او می‌تواند به تب دنگی مبتلا شود. در ادامه این گزارش آمده، بیشتر عفونت‌های ناشی از نیش این پشه بدون علامت هستند، اما تعداد کمی از آنها مبتلا به تب شکستگی هستند که باعث درد شدید مفاصل، خونریزی و گاهی اوقات مرگ می‌شود. در این گزارش تاکید شده که آثار و عوارضی که پس از ابتلا به نیش این پشه گریبانگیر انسان می‌شود که به خوبی درک نشده‌اند، شامل خستگی و اختلال شناختی است. گفتنی است پشه تب دنگی به قدری فراوان است که مرکز کنترل و پیشگیری از بیماری‌های ایالات متحده تخمین می‌زند که سالانه 100 میلیون نفر در سراسر جهان به بیماری دنگی مبتلا شود. لازم به ذکر است تعداد مبتلایان به دنگی به طور چشمگیری افزایش یافته است. به گفته یه سازمان بهداشت جهانی WHO، در سال 2000 حدود 20,000 نفر بر اثر این بیماری جان خود را از دست داده اند و امسال حداقل 40,000 نفر از بین خواهند رفت. و در مقابل بین سالهای 2000 تا 2022 مرگ و میر ناشی از مالاریا 30% کاهش یافته است. و ما خبر آخر، تحقیقات جدید ارتباط معناداری بین مشارکت در ورزش سبک تا متوسط و کاهش میزان افسردگی پیدا کرده است. این تحلیل نشان می‌دهد که فعالیت بدنی خطر ابتلا به افسردگی را تا 23% و اضطراب را تا 26% کاهش می‌دهد. با این حال این تأثیرات در ورزش‌های سنگین مشاهده نشده. فعالیت بدنی همچنین به طور قابل توجهی با کاهش خطر ابتلا به بیماری‌های روانی شدید از جمله کاهش روانپریشی یا اسکیزوفرنی تا 27% همراه بود. نتایج هم در مردان و هم در زنان در گروه‌های سنی مختلف و در سراسر جهان یکسان بود. این واقعیت که حتی سطوح پایین تا متوسط فعالیت بدنی می‌تواند برای سلامت روان مفید باشد و اهمیت ویژه‌ای دارد، زیرا این سطوح از فعالیت ممکن است برای افرادی که می‌توانند تغییرات کوچکتری در سبک زندگی خود ایجاد کنند بدون اینکه احساس کنند نیاز به یک برنامه ورزشی با شدت بالا دارند قابل دستیابی‌تر باشد.